دیدین هر چند وقتی با من به این مانیتور نگاه میکنم شب خودتون فکر کنین الکیه یا اصلا براتون مهم نباشه که خب نگاه کن یعنی چی. امروز میخوام بهتون بگم که همیشه من منتظر یک خبر مهمی توی این مانیتور هستم. اگه میخوایم بدونین چه خبریه تا آخر این برنامه با من همراه باشین. دوستان عزیز سلام، خیلی خوش اومدین به کانال گارد ویژه. با یه قسمتی در خدمتتون هستم، یه قسمتی که از نظر من یکی از بهترین قسمتاییه که ما در کانالمون خواهیم داشت. برای اینکه چیزی رو فراموش نکنین و از یاد نبرین حتما در کنار خودتون یک قلم و کاغذ داشته باشین، چون که امروز خیلی کار مهم داریم و یه جوری میخوایم یکی از برنامه‌های قدیم خودمون رو ادامه بدیم. یه قسمت دیگه‌ش رو میخوایم پر بکنیم. بذارین براتون کامل بگم که امروز داستان از چه قراره. ما حدوداً 6 ماه پیش بود که در مورد استگانوگرافی با هم دیگه صحبت کردیم و در مورد یک عکسی گفتیم که میتونیم با یک فایل اتورانی مچ بکنیم و برای قربانیمون بفرستیم. اما این وسط یک اتفاقی قراره بیفته که یک ریموت کنترلی برای ما باز بشه و ما بتونیم از اون طریق کامپیوتر قربانی رو مانیتور بکنیم. امروز میخوایم به این بخش برسیم، یعنی بخش ریموت کنترل. بدون معطلی بریم سراغ دوتا کامپیوتری که قراره با هم دیگه کار بکنیم و یکیشون قربانی اون یکی بشه. پس بزنید بریم. خب دوستان، برای اینکه بخوایم کارمون رو شروع بکنیم اول از همه ما به یک برنامه جانبی نیاز داریم. اونم چه برنامه بهتر از اولترا VNC. اینو روش کلیک میکنیم. در قسمت اولترا VNC دانلود ها میایم سراغ یک مورد بسیار بسیار جذاب. آخرین رو انتخاب میکنیم، آخرین ورژنی که اومده. من اینو نمیزنم چون قسمت دیولپیشه اصلا کاری نداریم. میایم روی قسمت معمولی شو. بعد میایم پایین. چند تا نکته رو باید اینجا شما توجه بکنین. اونم اینه که ما در حین برنامه ممکنه که خیلی چیزا رو اشاره نکنیم. براتون زیرنویس میکنم ولی شاید حرف نزنم. ولی به تک تک قسمتایی که داره اتفاق میفته خواهشاً توجه بکنین، چون هر کدومش خیلی خیلی میتونه مهم و توی نتیجه اصلی تاثیرگذار باشه. برای همین وقتی که بهتون میگم مثلا مثل الان که شما فایل XP مثلا 86 رو اصلا دانلود نکنید، 64 رو دانلود نکنید یا MSI رو دانلود نکنید، بیاین پایین فایل زیپش رو دانلود بکنید. این مهمه چون که ما میخوایم یک برنامه داشته باشیم از اول اون چیزی که به صورت کامل زیپ شده رو داشته باشیم برای اینکه برای قربانی میخوایم بفرستیم. همه اینا رو من شاید در قسمت بعدی اگر این قسمت خیلی استقبالش خوب باشه بهتون بگم که چرا همچین کاری میکنیم. ولی الان از من بپذیرین که فایل نصبی رو دانلود نکنید. فایل رو دانلود بکنین که به صورت زیپ همه پکیج رو کامل بهتون میده. بریم سراغ این که ببینید داخل زیپ چیا داره. خب همونطوری که میبینید من قبلا این فایل رو گرفتم، اینجاست. زیپ رو باز کردم، توی فایل میرم 86 و اینجا نگاه کنید شما یه اولترا VNC به صورت دیفالت داریم توش. من اینو کلیک میکنم، توی قسمت پروپرتی نگاه کنید شما .ini. من این فایل رو میخوام چیکار کنم؟ پاک بکنم. چرا؟ به خاطر اینکه یه بار برنامه رو خودم میخوام باز بکنم بهتون بگم که چه اتفاقی قراره بیفته. اول از همه این که اینجا پسورد رو عوض میکنم 1 2 3 4 5 6. اینم همینطور. اینکه چرا این پسورد هست شاید در برنامه بعدی بهش اشاره بکنیم. این قسمت رو باز میکنیم، ادوانس آپشنو. به صورت دیفالت یه سری از آپشن‌ها کلیک شدن که ما میخوایم کاری انجام بدیم که قربانی به هیچ وجه متوجه نشه که ما وارد کامپیوتر شدیم و داریم کامپیوتر اونو مانیتور میکنیم. پس باید چیکار بکنیم؟ دیزیبل ترای آیکون اینو باید بزنیم. میایم اپلای رو کلیک میکنیم، اوکی رو کلیک میکنیم و نگاه کنیم دوباره یک اولترا VNC جدید ساخته میشه. من پروپرتیز نشون نگاه کنیم، دقیقا همونه ولی با ستینگی که ما براش انتخاب کردیم. حالا ما میایم سراغ ترمینالمون و CMD رو میزنیم. کاری که باید بکنیم از این به بعد اینجاست. قشنگی کار اینجا شروع میشه. تازه ما باید از این شروع کنیم که VNC exe 4444
الان ما پورت در حقیقت 44 رو در حال شنودش هستیم و میدونیم که یک سری از این پورت ها توی شبکه به صورت دیفالت باز هستن و ادمینا کمتر اون پورت ها رو میبندن. حالا شبکه‌ای که الان من در اختیار دارم پورت 44 رو خودم باز گذاشتم، برای همین من الان این رو دارم پوش میکنم یه جور با این کدی که الان نوشتم. بیا اینجا نگاه کنیم، یه نت استات میگیریم، -an هم میزنیم. یک سری از پورت هایی که الان به صورت UDP و TCP فعال هستن توی کامپیوتر داره نمایش داده میشه. خب ما دوباره همین رو میزنیم، ولی این دفعه این کارو میکنیم که میخوایم find بزنیم str، حتی باید اینطوری بنویسم پورت 44. آره ببینید الان داره این پورت به صورت TCP به این کامپیوتر شناخته میشه و داره کارش رو انجام میده. حالا اینجا میخوایم بریم سراغ اون یکی کامپیوترمون که یه جوری میشه گفت کامپیوتر مینمونه و میخوایم ببینیم که چه اتفاقی میفته که میتونیم به این کامپیوتر دوممون دسترسی پیدا بکنیم. پیش‌فرض اینو در نظر بگیریم که ما میدونیم اینور چه پورتی بازه و میخوایم از همون پورت ضربه بزنیم. بریم سراغ اینور. خب وارد کامند لاین اینور میشیم، میزنیم VNC viewer. کجا رو میخوایم نگاه بکنیم؟ -listen پورت 444. یعنی این داره الان کار میکنه به صورت کامل. میایم در قسمت کامپیوتر قربانی و این برنامه رو ما باید اجرا بکنیم. win connect 192 168 1 52 تو نقطه. خب الان شما میبینید که همه چی تموم شد، خیلی راحت، و به همین راحتی کامپیوتر قربانی الان در حال مانیتور شدنه. اینجا رو نگاه کنید در یک فضای لانگ شات. من اگر بیام این صفحه رو تغییر بدم، من این رو تغییر میدم ولی به صورت خیلی واضح در مانیتور قربانی داره تغییر پیدا میکنه و هر چیزی که در این ور من بخوام تایپ بکنم، از اینکه مثلا برم توی یوتیوب، شما کنید که اون ورم داره وارد یوتیوب میشه و خیلی راحت داره تمامی بخشاش مانیتور میشه بدون اینکه هیچ گونه پاپاپی این ور باز بشه و آلارمی پخش بشه که کامپیوتر شما در حال مانیتور شدنه. این از اول یه مروری بکنیم که چه اتفاقی افتاد که همه اینا تونستن همدیگر رو مانیتور بکنن تا برسیم به اصل مطلبمون. ما اومدیم اول کاری که کردیم اینه که توی کامپیوتر اصلیمون پورتی که لازم داشتیم و شنود کردیم، شروع کردیم لیسنینگ کردن، شروع کردیم دریافت کردن تمامی اطلاعاتی که اون پورت باز در کامپیوتر قربانی وجود داره. در کامپیوتر قربانی یک برنامه رو ما نصب کرده بودیم، یه جوری میشه گفتش که کانکت کرده بودیم که بتونیم ازش این ریموت رو استفاده بکنیم و دسترسی داشته باشیم. یه جوری میشه گفت از پورت بازش استفاده بکنیم. خب الان میشه خودتون میگین که اومدی به صورت دستی این برنامه رو نصب کردی و خیلی کار شاقی هم نیستش، اون برام مانیتور شده، در حالی که نه، اینطوری نیستش. برنامه استگانوگرافی یادتون بیارین که ما اونجا گفتیم که یک قطعه کد رو میتونید شما بنویسین، باشه یه عکسی نگه دارین و وقتی که رو اون عکس کلیک میشه اون کد برای شما شروع کنه فعال شدن. حالا شما فرض بکنین که ما قطعه کدمون یه همچین برنامه رو درون خودش داشته باشه که با هر بار کلیک کردن اون عکس ما چقدر میتونیم مانیتور داشته باشیم که راحت داریم اونا رو نگاه میکنیم بدون اینکه یک کدوم از ادمینا بخوان متوجه بشن. چرا؟ چون هیچ آلارمی براشون نمیده. دوستان عزیز، خیلی ممنونم که تا اینجا برنامه با من همراه بودید. مثل همیشه ازتون سپاسگزارم که این کانال رو حمایت میکنید و اینکه به ما انرژی مثبتی میدید. امیدوارم که از این قسمت برنامه لذت کافی و استفاده رو برده باشین. یه قسمت کوچیکش مونده، بخش اوتوران کردن این کد به همراه عکس. اونم برمیگره به اینکه شما چقدر از این ویدیو استقبال بکنید. هر چقدر استقبالتون بیشتر باشه
قطعا ویدیو بعدی زودتر آپلود میشه. ویدیو بعدی که مربوط به این حملمون هستش. مراقب خودتون باشین. پنجشنبه با یک قسمت دیگه از سریال CSI سایبر در خدمتتون هستم. پس تا برنامه بعد، خدا نگهدار.